سلام بچه ها، روزتون بخیر. امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. امروز میخوام نحوه تعمیرات دستگاه کتری برقی رو خدمتتون آموزش بدم. این دستگاه بچه ها از دو قسمت تشکیل شده. یک پایه هست که این پایه ها جریان برق 220 ولت رو اتصال میدن به این قسمت کتری. اتفاقی که توی این پایه ها میفته اینه که ممکنه بعد از یک مدتی این قسمت ها دچار خوردگی بشن در اثر جریانات برق که باعث میشه که اتصال برق برقرار نشه و این اتفاق خیلی شایع. شما میتونین این رو بازش بکنین خیلی راحت. این باز میشه، اینجاها رو خارش رو باید جدا بکنین و به این ترتیب که میبینین این باز میشه. تو این قسمت شما با باز کردن این پیچ ها میتونید که اون رو تمیز بکنید. به این ترتیب که میبینید این پیچ ها باز میشن و معمولا این قسمت ها دچار سولفاته شدن و دچار سیاهی میشه. این قسمت ها شما میتونید با یه دونه سنباده قسمت رو سنباده بزنید، تمیزش بکنید، حالت مسی پیدا بکنه و دوباره اون رو مجدد سر جای خودش ببندید. این اتفاقی است که در این قسمت میفته و به راحتی شما میتونید این کار رو انجام بدین و دستگاه رو مجدد راه اندازی. خب برای باز کردن کتری برقی از پشت اون شروع میکنیم. خب این دستگاه همه پیچاش 4 سوه. تو بعضی از دستگاه ممکنه که اینا 4 سو نباشن. شما نیاز دارین که یه ابزارهایی که بتونین سریع اون رو عوض بکنین. ممکنه حالت ستاره‌ای داشته باشن که به این ترتیب هست و یا اینکه به این شکل باشن. پیچایی که تعبیه کردن اینها رو داخل این ابزارها میتونین استفاده کنین. خب در این قسمت شما سیم کشی دستگاه رو میبینید. خب ببینید دوستان، این دستگاه اتفاقی که براش افتاده اینه که آب داخلش رفته و این باعث شده که اینجا زنگ زدگی داشته باشیم و توی قسمت های کنتاکتورها هم احتمالاً ما زنگ زدگی داریم. ما توی این دستگاه یک کلید آن و آف داریم. کلید آن و آف جریان برق رو وصل میکنه به دوتا المنت. این دوتا المنت تا زمانی که آب جوش بیاد تو مدار هستن. بعد بر اساس اینجا لوله کشی که انجام شده این کلید ما تغییر وضعیت میده و از روی حالت جوش به حالت دم تغییر وضعیت میده. ببینید اینجا ما یه حالت داغ داریم و یه حالت دم که یه صدای تیکی میکنه و این تغییر وضعیت میده. معمولا این قسمت خراب نمیشه. عمده خرابی توی این قسمت هستش که این کل این یونیت کاملا میتونه تعویض بشه. این قطعه توی بازار هست. خرابی دیگه ای که ممکنه به وجود بیاد، یکی از این المنت ها یا دوتا از این المنت ها ممکنه بسوزن که با کل مجموعه این باید خریداری بشه و تعویض میشه و اون قطعه جدید داخلش میذارین. و یک ترموفیوزی هم اینجا هستش که ممکنه این ترموفیوز بسوزه. ترموفیوز فرقش با ترموسویچ اینه که زمانی که ترموفیوز میسوزه عین یه فیوز عمل میکنه و شما باید اون رو عوضش بکنین. وارنیش ها رو باید بکنین و یه دونه جدید بذارید. ولی ترموسویچ زمانی که داغ میشه سویچ میکنه و وقتی که دوباره گرما به حالت عادی برگشت دوباره سویچ میکنه، جریان رو بس میکنه. این تفاوت ترموفیوز و ترموسویچ هست. دوستان نکته‌ای که باید توجه بکنید اینه که قبل از اینکه
اقدام بکنین به جدا کردن سیم ها، همیشه یه عکس از دستگاه بگیرین که وقتی که میخواین اون رو ببندینش بتونین بر اساس اون عکس سیم بندی ها رو خیلی راحت سر جاش قرار بدین. همه وسایل لوازم خونگی زمانی که شما میخواین یه سوکتی رو در بیارین، این سوکت ها معمولا یه دونه خار این پشتش داره و وقتی که شما بتونین اون خار رو فشار بدین، این از داخل این سوراخ در میاد و خیلی راحت جدا میشه. به این ترتیب سیما جدا شدن. به کمک یه پیچ گوشتی 3 تا پیچ داریم که اون رو بازش میکنیم. قسمت سولفاته میشن که همونطور که میبینین سبز شده اثر شستن دستگاه با جوهر نمک و اینجور چیزاست که ما میتونیم اینو تمیزش بکنیم. به این ترتیب تمیز میشه و مجدد قابل استفاده است. پس چیزی که ما اینجا دیدیم اینه که کنتاکتور ما داریم اینور که وقتی که دستگاه رو روشنش میکنیم این کنتاکتور اینجا درگیر میشه و جریان برق رو به المنت ها میفرسته. خب اینم روش بستنش هست که خدمتتون نشون دادم. خب بچه ها ممنون که تا اینجای ویدیو رو مشاهده کردید. ممنون میشم که سابسکرایب کنید، لایک و شیر و کامنت هم فراموشتون نشه. تا یک آموزش دیگه شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.